امروز میخوام 10 تا از اشتباهات رانندگی رو بهت بگم که به نظر شما خیلی ساده میاد، ولی همون اشتباهات ساده شما رو میفرسته به مکانیکی و یک فاکتور چند میلیونی بهت میده که این فاکتور چند میلیونی به خاطر اشتباهات ساده بوده. با عمل فیلم برداری میکنیم. واقعا خوشت اومد لایک پا ویدیو رو بزن، سابسکرایب کن، واسه رفیقات بفرست. یکی یکی این اشتباهات رو با عمل بهت نشون میدم. بریم سر وقتش. درودی بیکران به تمامی رفقای گل. استیتلا مکانیک. اشتباه اول، شما فرض بگیرید پشت چراغ قرمز واسدی، منتظری که چراغ قرمز سبز بشه، دنده یک زدی، موقع حرکت پات رو کلاچ، این همینجوری نگه داشتن پا روی کلاچ خودش همه سیستم کلاچ رو با هم میریزه. آقا 25 ثانیه دیگه مونده، هنوز اول چراغ قرمزه که مثلا چراغ قرمز شده، دنده رو خلاص کن، پات از رو کلاچ بردار. به همین سادگی. ببین بولبرین کلاچ، دیسکو سفید، سیم کلاچ، اینا عمر محدودی دارن. تو با نگه داشتن پا روی کلاچ عمر اینا رو میاری پایین. چرا پات از روی کلاچ بر نمیداری؟ وقتی هم دنده که زدی، آقا دنده که زدی واسادی، مثلا دنده که زدی حرکت کردی، خب تو شهر وای نسی دیگه، همینجوری پاد نیم کلاچ، هی اینجوری نیم کلاچ میکنی. این بدترین کار برای دیسکو سفید. پشت چراغ قرمز واسادی، دنده رو خلاص کن، شکل مرتب اینجا چراغ سبز شد، دنده رو یک کن، دستی آزاد، اینجوری حرکت کن. پا روی کلاچ نگه ندار که این اشتباهی که کل گیری بوکس و دیسکو صفحه همه رفقا عمرشون محدود میشه. بریم اشتباه بعدی. اما اشتباه دوم، با دقت گوش کنید، خیلی مهمه رفقا. ببینید گذاشتن دست، اینجا رو بگیر، گذاشتن دست نمیخواد زوم کنی، گذاشتن دست روی دست دنده، روی لیور. شما ناخواسته به مکانیزم یا به تعلقات، به قول خود ما به این اجزای توالتی و محرکا فشار وارد میکنی. اینجا رو میگیری، اینجا فشار وارد میکنی. آقا دنده که زدی دست رو وردار دیگه. بعضی اینجوریه، نگاه کن، دنده رو میزنه، دست اینجوری جاهلی مندازه اینجا، لا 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 لا، دست رو وردار داداش. مخصوصا پرای تیبا ساینا کویک فشار عظیمی وارد میشه به خود لیور دنده پرات خیلی الکی خراب میشه. یه منجد زیرش داره، اون منجد کنده میشه، لیور میفته پایین و دنده ماشین شما بعد جا میخوره. پس دست تو از روی لیور دنده وردار دوست عزیز. بریم اشتباه سوم. و اما اشتباه سوم، سر صبح میخوای بری سر کار، دلی میکنی. وای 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 دیرم شده، سری بشینم سوار ماشین. اشتباهی که میکنی چیه؟ وحشتناک میری دیگه. میدونی این اشتباه یعنی چی؟ یعنی هنوز موتور سرده، همه استارت میزنی، شخله میری. شخله یعنی سرعت. همه استارت که زدی میری. ببین وقتی ماشین روشن میکنی باید بذاری اون روغن، اون آب به درجه نرمالش برسه. مثلا اون روغن بتونه میل سوپابا، شاتون، خود اویل پمپ، روغن هنوز سفته عزیزم، بذار یکم کار کنه. تو تابستون 1 دقیقه الا 2 دقیقه، حالا ماشین اگه تو پارکینگه، وقتی که موتور روغنش هنوز سفته، صدا شلقش از جلو میاد. آقا بذار یکم موتور کار کنه، مخصوصا توی زمستون که اصلا رعایت نمیکنن. ممنون که تو اینجا ویدیو با ما بودی لایک میزنی. اصلا رعایت نمیکنه، بدترینه، خیلی مهمه. آقا بذار یکم ماشین کار کنه، بعد حرکت کن باش. روغن گیری بوکس هنوز سفته، دنده رو اینجوری میکنی، نگاه کن. اوف چرا جا نمیشه؟ همچی دست تو فشار میدی رو لیور، شرق میزنی، دنده رو به زور جا میزنی، چون روغن گیری بوکس هنوز سرده. بعد که را میریم که چقدر مشتی داره دنده میخوره، چون گرم شده. اینجا رو خیلی دقت کن. ببخشید این ماشینه، این خر نیست که هم سوارش بشی بگازونیش. خیلی قشنگ میگم من دوست دارم یه چیزی یاد بگیری، هم سوار میشی نگازون، بذار یکم کار کنه. حداقل اگه عجله هم داری روشن کن، خب تا 1 دقیقه باش آروم برو دنده، بعد گاز بده مشتی. بریم اشتباه بعدی. و اما این اشتباه میتونه اشتباهی واقعا بد باشه. میدونی چرا بهش میگن اشتباه
بهش میگن تکرار اشتباه، ضربت زدن به سیستم سوخرسانی. جایی که باید درست کنی رو درست نمی کنی، میای شیشه های ماشین تو پاک میکنی. چرا با باگ خالی را میری؟ خیلی ها این کار رو عادت میدونن. باگ خالی چراغش روشن، میگه بریم بابا تا پمپ بنزین هنوز راهی نمونده دیگه، نهایتا 5 کیلومتر. پمپ بنزین ماشین شما با بنزین سرد میشه، یه آرمیچر داخلش داره که اگه اون آرمیچر بنزین سردش نکنه میسوزه. بدترین اشتباه اینه. کلا بعضی واسهشون عادت شده رانندگی با باگ خالی، چراغ بنزین همیشه روشنه. نگاه کن چراغ بنزین منو ببین، اینجا رو میگیری یه اینجا گوشی بیار جلو، نگاه کن آمپر میاد بالا. الان تا حالا ماشین من نشده زیر این خط بیاد، همیشه پرش کردم، همیشه نوش جانش. این خیلی مهمه آقا، با باگ خالی رانندگی نکن دوست عزیز. این اشتباه بدیه که هم چپ راست یه پمپ بنزین میسوزونه. یه پمپ بنزین الان با تعویضش راحت 2 تومن در میاد. چرا این کارو میکنی؟ بریم اشتباه بعدی. و اما اشتباه ششم که بیشترین روغن سوزی به خاطر این اشتباه است. آقا دنده زدن یا همون دنده مرده رفتن، بقول ما دنده زدن در دور موتور نامناسب. آقا به دور موتور دنده بده، ماشین مرده راه نرو. تو شهر که میری همه دنده مرده میرن. دنده مرده یعنی چی؟ یعنی شما دنده میدی با دور موتور نامناسب. بهترین حالت دنده زدن تو دور موتور 3000. حالا بعضی نفس ماشین رو باز کردن، بعضی باز نکردن. نگاه کن چجوری من دنده میدم. حالا ماشین ما گیربکسش 2000، من رو دور موتور 4000 دنده میدم مثلا، ولی متناسبش اینه از 3 تا 3.5. چرا دنده مرده میری؟ حالا دنده مرده یعنی چی؟ یعنی ناهمخوانی گیربکس با موتور. رفقا یعنی الان دنده مرده رو براتون میگم. نگاه دنده ما 4 هنوز جا داره، ما گیربکسمون 2000 رفقا. نگاه من میتونم باش 140 تا 160 برم، نگاه هنوز جا داره. حالا پنجش میکنم، نگاه دور موتور برمیگرده. حالا بذار من معنی دنده مرده رو بهتون بگم، عملی نشونتون بدم. رفقا بزنین لایک کوهای بینالود از دل خراسان و رضوی، مخلص همه مردم ایران زمین شاک همی بیرونیا. ما تو گواهینامه گرفتم وقتی رفتیم یه چیز خوب یاد گرفتیم. وقتی میخوای گردش بگیری اول نگاه کن، خب پشت سرتو نگاه کن، با دقت گوش کن. دنده مرده یعنی چی؟ میخوام رو دور موتور زوم کنی یا دنده مرده یعنی نگاه من دنده 2 بزنم حرکت کنه، ماشین کم میاره. نگاه لق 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 لق، صدای پیستون خوش اینجوری لق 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 لق، سری دنده 3 میکنم. نگاه دور موتور رو نگاه کن، میگه دهن سرویس دنده بده. این دنده درست نیست، این میگن مرده. بعد دست انداز که رد میشی، خب همون دنده 3 دنده 2 ادامه میده. این اشتباهه. دنده زدن اینجوریه. ماشین مرده راه نبر. نگاه کن 2 رو 3.5 4 میاد ماشین ما نفسش باز خدا رو شد. این 3 نگاه کن دنده 3 سربالایی. برو هنوز شما ماشین تو اینجوری گار نگازونا. این 4 قشنگ با دور موتور دنده بده. شما وقتی اینا رو ناهمخوانی میکنی اولین ضربه که میزنی به رینگ پیستون ماشینته، به سوپاپای ماشینته. پس اشتباهی که شما در حین رانندگی انجام میدی از همه مهمتره دنده مرده رفتنه. رفقا در مورد دنده مرده رفتن من یه ویدیو مجزا گرفتم، برید نگاه کنید. دنده مرده چه آسیب‌هایی به داخل ماشین شما، به داخل موتور یا همون سرسیلندر اینا میزنه. نگاه کن این خیلی جا داره هنوز من دنده بزنم. حالا بریم اشتباه بعدی. و اما این اشتباه که از همه مهمتره، دست اندازو نشون بده. دست اندازو حالا منو بگیر. رفقا آدما میان رد میشن، با دقت نگاه کن. این دست انداز فاتحه جلوبندی ماشینتو میخونه. حالا دست اندازو بگیر، جای دست اندازو بگیر. نگاه کنی من چیکار میکنم. روی دست انداز ترمز میزنم رفقا. این بدترین اشتباهه. حالا چرا روی دست انداز ترمز میزنیم؟ اشتباهه. اینو برات یکی یکی توضیح میدم که خیلی مهمه. امیرحسین بیا جلو. نگاه کنید رو دست انداز ترمز میزنم. آخه این چه کاریه؟
بیا بشین، بیا بشین. و اما این اشتباه مرگبار، چرا روی دستانداز ترمز میزنی؟ یا اینکه هم به دستانداز میرسی ترمز میزنی؟ شما که تابلو زده 100 متر دیگه، 200 متر دیگه رفقا، دستاندازه. شما وقتی روی دستانداز ترمز میزنی تمام جلوبندی، کمک ها، سیبک، طبق، موجگیر، بوشناقی، هر چی که داری شما صدمه میزنی. روی دستانداز ترمز زدن یعنی نرم کردن، خرد کردن سگ دست و تمام متعلقات جلوبندی. و اینکه هنوز داری میبینی دستاندازو، هم میریسی به دستانداز ترمز میزنی. قبلش آروم آروم پاتو بذار رو ترمز، هم دیسکات تا بر نمیدونه، بعد که میری جلوتر میری گودال آبی رفقا، خب آب میری رو دیسکات تا بر میداره، حمله تا زود تموم نمیشه. که اینجا خیلی مهمه، هم میرسی تق ترمز میزنی، فاتحه همه رو میخونی، اون سیبک طبق دهنش سرویس میشه، اون کمک همینجوری خراب میشه روی دستانداز ترمز زدن. پس هیچ وقت روی دستانداز حین رانندگی ترمز نزنید. قبل اینکه داری دستانداز رو میبینی ترمز بزن، آروم آروم کن تا دیر تموم میشه، دیسکاتم تا برمی میداره. بریم اشتباه بعدی. و اما این اشتباه ترمز زدن در سرازیری ها، مثلا گردنه های ایلام خودمون، هم چپ راست ترمز میزنه. آقا یکم دنده تو سنگی کن، دنده 2 حرکت کن، دنده 3 حرکت کن. من پارسیدم، ببین داغ شدن بیش از حد سیستم ترمز میتونه ترمز ماشین شما رو از کار بندازه. هی ترمز میزنی، چه خبره تو آقا اینقدر گاز میدی؟ دنده 3 بزن آروم بره، اون دیگه از دنده 3 بیشتر نمیره، یا دنده 2 برو. ترمز زدن توی سرازیری ها میتونه دیسکاتو تاپ برداره، میتونه اصلا به سیستم ترمز شما آسیب بزنه. بعد یومینی خدایی نکرده شما ترمز نداری. تو اینجا این ویدیو با ما همراه بودی، لایک پای ویدیو رو بزن، چاک همی براری یا غروب مشتی. بریم اشتباه بعدی. و اما این اشتباه رفقا، بی توجهی کردن به چراغ‌های هشدار پشت آمپر. نگاه، سویچو باز میکنم اینجا رو بگیر، سویچ باز میکنم اینجا رو بگیر. ببین این چراغ روغنه، این چراغ چکه، چراغ دینام یا باتری، و این دمای آبه. و رفقا چراغ استوب، چراغ چکش روشن میشه. آقا منو بگیر، حالا چراغ چکش روشن میشه، اینقدر بی خیاله، همینجور دلی میکنه، رانندگی میکنه. بعضی وقتا چراغ روغن، اینو بگیر، چراغ روغن روشن میشه، اصلا نگاه کن، میگه ولش کن فعلا سریع برسم. شما وقتی بی توجهی کنی میتونی هزینه میلیونی بندازی واسه خودت. بهش میگن اشتباهات رانندگی. اصلا دما میره بالا، اصلا خیالش نیست، اصلا به دما نگاه نمیکنه. پراید داره، میگه پراید هیچ کارش نمیشه، بذار بچسبه، ولش کن. بادمجون رو یک بار سرما میزنه در جریانید که ماشینی نیست که توی دنیا واشر نزنه. ITU5 واشر نمیزنه، پراید واشر نمیزنه، هر ماشینی که داخل سیلندش آب نباشه واشر میزنه. دقت کردی؟ و اینکه آقا چراغ چکت بعضی وقت روشن میشه، برو آقا یه خبری بگیر، این چراغ روغن روشن میشه، فولتو بکش بالا نگاه بکن، روغن اصلا از کی عوض نکردی. خیلی مهمه اینا. چراغ باتیش بعضی وقتا روشن میشه، بعضی وقتا نه. بعضی وقتا کسی میبینی ماشین روشن کرده هنوز روشنه، یه گاز میده بعد خاموش میشه. این یه علامتیه، داره به تو هشدار میده. پس اینا ببخشید دیگه ولش کن، نمیگم اینا دست به قول ما خره دیگه. یه نگاهی بزن جون داداش، همینجا واسه خودش دلی میکنه، رانندگی میکنه، میگه پراید هیچ کار نمیشه. اون دما رفته بالا که داره از اینجا به تو هشدار میده. دقت کردین؟ حالا بریم نتیجه گیری و ببینیم آخر ویدیو چی میشه. و اما میخوام بریم داخل گاراژ نتیجه گیری رو بهتون بگم. این اشتباهات رفقا الکی بیشتر این اشتباهات رو هم راننده‌های حرفه‌ای انجام میدن. ادعا کنی کلکت کنده است. بریم تو گاراژ تا بهتون بگم این اشتباهات رفقا فقط هزینه میلیونی میندازه. به نظر شما میگه هیچ کار نمیشه، مرگ نداره. جنسای الان خدا وکیلی خیلی وضعشون افتضاحه. میدونی چرا میگم؟ بعد جنس افتضاح، بعد میگن ای بابا نگاه مکانیکی چیکار کرد. شما اشتباه میکنی. تیبا ساینا کوی سواران هم چپ راست میاد تو مغازه، من میگن کلاش زیر پام خیلی سفته داداش، چرا پات از روی کلاش ور نمیداری؟ نگاه من همینجا دنده رو که زدم پام از روی کلاش برداشتم، خیلی شکیل مرتب. خب یادش رو عزیزم، میخوای نیایی مکانیکی این اشتباهات رو یاد بگیر که انجام ندی. اشتباه را اشتباه کردن یا تجربه را تجربه کردن خطاست رفقا، این خیلی بده. ببین من مکانیک، ما نمیخوام بیای ماشینتو تعمیر کنی،
میخوام یاد بگیری، هزینه ها بالاه، خدا وکیلی هزینه ها بالاه. یه تعمیر موتور پژو الان خودتون میدونید 100 میلیون هزینه داره، یه پرات 70 میلیون. من اینا رو گفتم که شما دیگه این اشتباهات انجام ندین. باحال بود، بفرست واسه رفقات. استلام مکانیک.